ما دومی هستیم، او اولی است. چرا از خدا می‌ترسیم؟ فکر کن هر بار که اشتباه می‌کنی یه نفر بالای سرته، منتظر، ساکت، فقط نگاه می‌کنه تا ببینه چقدر بد بودی. این ویدیو توسط کلیسای ما دومی هستیم تهیه و تولید شده است. تو اینجوری زندگی می‌کنی با این حس که هر قدم اشتباه یه بدهی جدیده؟ اگه آره، پس با من باش، چون می‌خوام یه چیزی بهت بگم که شاید امشب همه چیز رو عوض کنه. خب بیا این حس رو یکم بازش کنیم. این تصویر از خدایی که انگار فقط نگاه میکنه. اول از همه اینو بدون که تنها نیستی. میلیون‌ها آدم دقیقاً مثل من و تو با همین تصویر بزرگ شدن. تصویری از خدایی که اون بالا نشسته، یه دفترچه دستشه و هر بار که پات میلغزه یه خط جدید کنار اسمت میکشه. خدایی که انگار فقط منتظر تو بیفتی. خدایی که اگه به اندازه کافی خوب نباشی، به اندازه کافی پاک نباشی، ازت رو برمیگردونه. خب سوال اینه، این تصویر اصلاً از کجا اومده؟ ریشش کجاست؟ ببین، این تصویر ساخته شده. این چیزی نیست که از اول بوده. از کجا اومده؟ از حرفایی که تو بچگی شنیدیم. از آدمایی که شاید خواستن با ترس کنترلمون کنن. از سیستمایی که بهمون یاد دادن خدای قاضی سختگیره که فقط منتظر اشتباه ماست. میدونی، شاید اون آدما نیت بدی هم نداشتند، ولی حرفاشون یه زخم روی ما به جا گذاشت و همون زخم اجازه نداد ما نزدیک بشیم. و خب، راستش طبیعی هم هست که فرار کنیم. طبیعیه که درو ببندی. نکته کلیدی دقیقاً همینه. اگه فکر کنی اون طرف در یه قاضی منتظرت ایستاده، چرا اصلا باید دستگیره رو بچرخونی؟ ولی اینجا داستان عوض میشه. حالا میرسیم به یه چیز کاملاً متفاوت، یه روایت متضاد و راستش شگفت‌انگیز. ببین، توی انجیل یه حقیقتی نوشته شده که عجیبه. نه به معنی عجیب و غریبا. عجیب چون دقیقاً 180 درجه برعکس چیزیه که به ما یاد دادن. این روایت جدید مأموریت خدا رو کاملاً به یه شکل دیگه‌ای تعریف میکنه و اصلش اینه، مأموریتش محکوم کردن نیست. فکر نکنین حس مال امروز و دیروزه. توی همون دورانی که عیسی روی زمین راه میرفت، مردم دقیقاً همین حس را داشتن، همین سوال رو میپرسیدن. خدا اینجاست که ما رو محاکمه کنه؟ و دقیقاً توی همین فضا بود که یوحنای رسول یه جمله‌ای نوشت. جمله‌ای که با گذشت 2000 سال هنوزم که هنوزه آدما رو تکون میده. انجیل یوحنا باب 3 آیه 17. زیرا خدا پسر خود را به جهان نفرستاد تا جهان را محکوم سازد، بلکه تا جهان به وسیله او نجات یابد. اینو خوب گوش کن، چون فوق‌العاده مهمه. خدا اگه میخواست ما رو محکوم کنه، اصلا نیازی به فرستادن کسی نداشت. محکوم کردن که کاری نداره. ولی او اومد، نه برای محاکمه، برای نجات. فرق این دوتا کلمه از زمین تا آسمونه. محکومیت یعنی چی؟ یعنی دنبال اینه که تقصیر تو رو اثبات کنه. ولی نجات یعنی چی؟ یعنی دنبال اینه که دستت رو بگیره. حالا بیا از تئوری بریم سراغ عمل. یه صحنه واقعی از زندگی خود عیسی. یه مردی بود به اسم زکا. خب، زکا آدم محبوبی نبود. از مردم خودش پول زور می‌گرفت و همه ازش فراری بودن. یه روز شنید عیسی داره از شهرشون رد میشه و از یه درخت رفت بالا که فقط بتونه از دور ببینتش. و عیسی از بین اون همه جمعیت مستقیم به همون درخت نگاه کرد. توی انجیل لوقا باب 19 آیه 10 هدفش رو اینجوری خلاصه میکنه. زیرا پسر انسان آمد تا گم شده را بجوید و نجات دهد. خب، این یعنی چی تو دنیای واقعی؟ یعنی عیسی به اون آدم منفور نگاه کرد و گفت امشب مهمون توام. نگفت اول برو خودتو درست کن بعد بیا پیشم. نگفت اول بدهیاتو صاف کن. نگفت بذار ببینم اصلا لیاقت داری یا نه. نه، فقط نگاهش کرد و گفت پیدات کردم. اون کسی که گم شده بود دقیقاً همون کسی بود که عیسی اومده بود دنبالش. و میرسیم به یه آیه آخر که شاید مهمترین آیه باشه برای هر کسی که با حس گناه و ترس دست و پنجه نرم میکنه. در نامه پولس به رومیان باب 8 آیه 1. پس الان هیچ گونه محکومیتی برای کسانی که در مسیح عیسی هستند وجود ندارد. هیچ گونه، نه کمتر، نه اگه خوب باشی، هیچ. تمام. خب،
این همه حرف یعنی چی برای من و توی امروز؟ خیلی ساده. یعنی یه حرکت بزرگ از ترس به سمت آزادی. ببین، این دوتا نگاه دوتا دنیای کاملا متفاوته. باور قدیمی به ما چی میگه؟ میگه خدا اون بالاست، منتظر لغزش توئه تا تنبیهت کنه. ولی پیام انجیل چی میگه؟ میگه خدا خودش اومد پایین، دنبال آدم گم شده، نه برای محاکمه کردنش، بلکه برای پیدا کردنش. بذارین رو خیلی شخصی ترش کنم. از خودت بپرس. وقتی اشتباه میکنی اولین حست چیه؟ اینه که باید فرار کنی و قایم بشی؟ یا وقتی میخوای دعا کنی یه صدایی تو سرت میگه تو که لایق شنیده شدن نیستی؟ اگه این حسا برات آشناست، فقط میخوام به این فکر کنی. شاید این حسا اصلا ربطی به خدای واقعی ندارن. شاید اینا فقط پژواک همون تصویر اشتباهی هستن که یکی یه روزی توی ذهن ما کاشته. و دقیقاً برای همینه که این یه دعوت برای بازنگری همه چیز. فکرشو بکن. شاید تمام این مدت تو داشتی از یه تصویر اشتباه فرار می‌کردی، نه از خدا. شاید اون قاضی سختگیری که توی ذهنته ساخته یه ترس آدمای دیگه است و شاید اون خدایی که میگه من اومدم تا گم شده رو پیدا کنم دقیقاً داره درباره تو حرف میزنه. پس اگه حس میکنی این حرفا ارزش فکر کردن رو داره که یه بار دیگه این بار بدون ترس بهش نگاه کنی، میتونی از اینجا شروع کنی. برو سراغ انجیل یوحنا فصل 3 و انجیل لوقا فصل 19. خودت بخونشون. ببین خودت چی پیدا میکنی. شاید واقعاً وقتشه که یه گفتگوی واقعی داشته باشی. نه با اون تصویری که از خدا برات ساختن، بلکه با خودش. و اگه هر سوالی داشتی یا فقط خواستی حرف بزنی با ما ارتباط بگیر. ما اینجاییم که گوش بدیم. لینک تماسم توی توضیحات همین ویدیو هست.